سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. تو این ویدیو میخوایم این کلاه خوشگل رو با همدیگه ببافیم که من برای بافت این کلاه از کانوای فیلاتیاریا استفاده کردم که ببینید اینم مشخصاتشه و ضخامت نخ. و برای قسمت پایین کلاه که کش بافتش هست از قلاب شماره 4.5 استفاده کردم و قسمت بالای کلاه که این طرح زیباش هست از قلاب شماره 5.5، یه شماره بزرگتر یا نیم شماره بزرگتر استفاده میتونید بکنید. نکته خاصی نداره، بریم که با هم دیگه ببافیمش. می‌خوایم کش بافت کلاه رو ببافیم که ما باید زنجیره بزنیم. اول یه گره ایجاد میکنیم، قلابا میبریم داخل گره و شروع کنیم به زنجیره زدن. به تعدادی زنجیره میزنیم که اندازه دور سر باشه و دقت کنید که باید تعداد زنجیره ها مضربی از عدد 8 باشه. و هم ترتیب شروع کنیم به زنجیره زدن و یه تعداد که زنجیره زدیم حالا میایم داخل این حلقه پشتی که پشت این گندمیای تشکیل شده، حلقه پشتی اولین زنجیره، این نخ رو بلند کنیم، قلاب رو در میاریم، بعد میبریم داخل این حلقه و حالا دوباره این نخ رو میبریم داخل قلاب و شروع کنیم به زنجیره زدن و به تعدادی که مضربی از عدد 8 باشه و اندازه دور تا دور سری باشه که داریم کلاهو براش میبافیم. این زنجیره ها رو ادامه میدیم. الان من به اندازه دور تا دور سر زنجیره که بر عدد 8 بخش پذیر باشه زدم. حالا آخرین زنجیره رو که زدیم، همین نخی که روی قلاب هست از این حلقه اول روی قلاب ردش میکنیم. حالا شروع رج 1 2 و 3 تا زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه بلند و رج اول شروع میکنیم توی این حلقه های پشتی. ببینید این که گندمی هست پشتش این حلقه ها ایجاد شده، توی این حلقه ها شروع به بافت پایه بلند میکنیم به شکل. ببینید نخ رو میندازیم گردن قلاب رو میبریم داخل این حلقه، نخ میگیریم میاریم بیرون. حالا 3 تا حلقه روی قلاب داریم که طی 2 مرحله 2 تا با هم یکی میکنیم، این یک اینم 2 و به همین ترتیب روی هر زنجیره یک پایه بلند میبافیم. من این رو میبافم تا آخر، ادامه رو بهتون نشون میدم. خب الان من تا آخر زنجیره ها روی هر زنجیره یک پایه بلند بافتم و به این صورت اینو که به این شکل ببینید قرار میدید هیچ پیچ و تابی نداره و کار تمیزی در اومده. حالا میام توی این سومین زنجیره که اول رج زدم قلاب وارد میکنم، نخ میگیرم و میارم بیرون. همینو از روی حلقه روی قلاب ردش کنم، به اصطلاح بست یا پایه شلال میزنم. به این شکل بست میشم به رج دوم. شروع رج من میام 2 تا زنجیره میزنم. اینجا میخوام یک پایه برجسته از رو ببافم، یک پایه برجسته از زیر، به این صورت که نخ رو میندازم گردن قلاب رو از طرف جلو میبرم به طرف پشت، دوباره میارم به طرف جلو به صورتی که پایه روی قلاب قرار میگیره. نخ میگیرم میارم بیرون. 3 تا حلقه روی قلاب دارم، طی 2 مرحله 2 تا با هم یکی میکنم، این یک اینم 2. حالا پایه بعدیش رو میخوایم از زیر ببافیم. نخ دور قلاب از طرف پشت میاد به طرف جلو و دوباره میره طرف پشت و به این شکل این پایه میفته پشت قلاب. نخ میگیریم میاریم بیرون. حالا طی 2 مرحله حلقه های روی قلاب را 2 تا یکی میکنم که پایه بلند بافته میشه. به همین ترتیب تا پایین رج تکرار میکنیم. یک پایه برجسته از رو بافته میشه، یک پایه برجسته از پشت بافته میشه، دوباره یک پایه برجسته از رو بافته میشه، یک پایه برجسته از پشت بافته میشه
و همینو تا پایین رج تکرار میکنیم که کشبافت ما هست. این بافت هم من تمام کردم. دقت کنید طبق این الگویی که بافتین، چون اولین پایه ما برجسته از جلو بوده، آخرین پایه ما باید برجسته از پشت باشه که اینجا من بافتم. میریم داخل اولین پایه رج، نخ میگیریم، از روی حلقه روی قلاب ردش میکنیم، به اصطلاح پایه وصل، پایه شلال یا بست میزنیم. شروع رج بعدی دوباره 2 تا زنجیره میزنم، همین بافت دیگه تکرار میکنم، یعنی روی پایه اول یک پایه بلند برجسته از جلو میبافم، روی پایه بعدی یک پایه بلند برجسته از پشت، دوباره یک پایه بلند برجسته از جلو، روی پایه بعدش یک پایه بلند برجسته از پشت. به همین ترتیب دیگه این بافت رو تکرار میکنیم. این بافت رو به اندازه تکرار میکنین که میخواین این قسمت کشبافتتون باشه. به نسبت پهنای کشبافت کلاهتون تعداد رجهاتون رو تکرار میکنیم. الان من توی این کشبافت این که رج اولمه که پای بلند ساده بوده زدم. حالا اینجا 1 2 3 و 4 رج بافت کشبافتم رو تکرار کردم تا این پهنای کشبافت رو به من داده. حالا شما هم به نسبت نخ و قلابتون این بافتتون رو تکرار میکنیم تا پهنای دلخواهتون رو بهتون بده. خب من قسمت کشبافتم رو تموم کردم دیگه، بیشتر از این نمیخوام پهنای کشبافتم باشه. حالا میخوام طرح کلاه رو ببافم. دقت کنید که من تا حالا با قلاب 4.5 میبافتم این قسمت کشبافت. حالا میخوام طرح کلاه رو با یه شماره بزرگتر که 5.5 میلیمتر هست ببافم. خب حالا بعد اینکه کشبافتم رو بافتم و دیگه نمیخوام پهنای کشبافتم بیشتر از این بشه، حالا میخوام طرح کلاهم رو با شماره بزرگتر ببافم. قسمت کشبافت رو با شماره 4.5 بافتم. حالا اینجا شروع رج 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. توی همون پایه میام 2 تا پایه 3 مرحله‌ای میبافم. 2 بار نخ دور قلاب، حلقای روی قلاب طی 3 مرحله 2 تا یکی میشه. 1 2 3. این اولیش و دومیش. خب در مجموع این 4 تا زنجیره به عنوان یک پایه 3 مرحله حساب میشه. من الان اینجا 3 تا پایه 3 مرحله دارم. بعد 1 2 3 تا زنجیره میزنم. توی همین اولین پایه رج 3 تا پایه 3 مرحله دیگه میبافم. یک دو و اینم سومیش. حالا یه دونه زنجیره میزنم اینجا. 1 2 3 تا پایه رو رها میکنم. توی پایه 4م یه دونه پایه کوتاه میبافم. یه دونه زنجیره میزنم. دوباره 1 2 3 تا پایه رها. توی پایه 4م یک پایه 3 تا پایه 3 مرحله میبافم مثل اینجا. 1 2 3. این اولین پایمون. دوم و اینم سومیش. بعد 1 2 3 تا زنجیره، 3 تا پایه 3 مرحله دیگه توی همین پایه میبافیم. 1 2 3. حالا یه دونه زنجیره میزنیم.
1 2 3 تا پایه رها توی پایه چهارم یه پایه کوتاه میبافیم. دوباره یه دونه زنجیره 1 2 3 پایه رها توی پایه چهارم 3 تا پایه 3 مرحله 3 تا زنجیره 3 تا پایه 3 مرحله. ببینید همینو دیگه تا پایان رج تکرار میکنیم. خب این رج رو که تا آخر بافتم دقت کنید اینجا آخرین پای کوتاه رو که زدم یه دونه زنجیره میزنم. بعد این قسمت 1 2 3 پایه رها توی پایه چهارم این بافت انجام شده. خب حالا ما میایم اینجا 1 2 3 4 توی زنجیره چهارمی که اول رج زدیم بس میزنیم و رج اول رو تمام کنیم. توی رج دوم ما بافت میخوایم از این فضای 3 مرحله شروع کنیم. پس من بس میزنم تا برسم به این فضا. 1 2 3 تا بس زدم. حالا اینجا یه دونه زنجیره میزنم. رج دو رو میخوام شروع کنم. یه دونه پایه کوتاه میبافم. بعد 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. این قسمت باید 6 تا پایه 3 مرحله نیمه داشته باشیم. به این صورت که برجسته هم باید باشه. این پایه میاد روی قلاب نخ میگیریم. 2 تا مرحله اولش رو میبافیم 1 و 2. مرحله آخرش رو روی قلاب نگه میداریم. پایه بعدی هم به همین صورت 1 2. اینو نمیبافیم. پایه بعدش 1 2. تا اینجا 3 تا پایه 3 مرحله نیمه بافتیم. به این پایه کوتاه کاری نداریم. میایم روی این 3 تا و این 3 تا رو هم مثل اینا میبافیم. 1 2 3. الان 6 تا پایه 3 مرحله‌ای به صورت نیمه داریم و 7 تا حلقه روی قلاب داریم که هر 7 تا رو با هم میگیریم به این صورت. ببینید به چه شکل شد. بعد از اینکه همه رو با هم گرفتیم یه دونه زنجیره میزنیم. خب حالا دوباره باید 1 2 3 4 5 تا زنجیره بزنیم. بیایم توی این فضای 3 زنجیره یک پایه کوتاه ببافیم. دوباره 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنیم. اون قسمت 6 تا پایه 3 مرحله به صورت نیمه میبافیم. 1 2 تا مرحله اول رو میبافیم. مرحله سوم رو روی قلاب نگه می‌داریم. این 3 تا پایه کاری به این نداریم. میایم این 3 تا پایه رو هم میبافیم. 1 2 3. 7 تا حلقه روی قلاب رو با هم یکی میکنیم. یه دونه زنجیره میزنیم و دیگه همینو تا پایان رج تکرار میکنیم. خب رسیدم آخر رج. اینجا این 6 تا رو که با هم یکی کردم یه دونه زنجیره زدم. حالا 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. بعد میام اینجا داخل این اولین پای کوتاه رج یه دونه بست میزنم. بعد یه دونه زنجیره میزنم. همینجا یه دونه پایه کوتاه میبافم. یه دونه زنجیره میزنم. حالا میام داخل این قسمت اینجایی که زنجیره بعد از اینکه این 6 تا رو با هم که یکی کردیم یه دونه زنجیره زدیم این رج اول رو تکرار میکنم. 3 تا پایه
3 مرحله می بافم. 1 2 3. 1 2 3 تا زنجیره میزنم. دوباره همینجا 3 تا پایه 3 مرحله‌ای دیگه میبافم. 1 2 3. بعد یه دونه زنجیره میزنم، میام روی این پایه کوتاه یه پایه کوتاه میبافم. دوباره یه دونه زنجیره میزنم، میام توی این زنجیره 3 تا پایه 3 مرحله‌ای میبافم. 1 2 3. 1 2 3 تا زنجیره، 3 تا پایه 3 مرحله دیگه همینجا میبافم. 1 2 3. باز یه دونه زنجیره، یه پایه کوتاه روی این پایه کوتاه میبافم، یه دونه زنجیره و این قسمت این بافت رو تکرار میکنم. ببینید همین بافت رو دیگه تا پایان رج تکرار میکنیم. خب حالا ببینید اینو من تا آخر بافتم. آخرین پایه 3 مرحله رو که بافتم یه دونه زنجیره میزنم، توی این اولین پایه کوتاه رج بس میزنم و اینجا دوباره رج دوم رو ما میخوایم تکرار کنیم. پس من بافت توی این فضای 3 مرحله‌ای میخوام انجام بدم. شروع کنم به بست زدن تا برسم به فضای 3 مرحله‌ای. خب اینجا یه دونه زنجیره میزنم، یه دونه پایه کوتاه میبافم و بعد ببینید هم کاری که توی این رج دوم انجام دادیم و میخوایم اینجا تکرار کنیم. بعد که این پایه کوتاه رو بافتم، حالا 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. اینجا 3 تا پایه 3 مرحله‌ای به صورت نیمه میبافم. 1 2 3. به این پایه کوتاه کاری ندارم، روی این 3 تا هم هر کدوم یک پایه 3 مرحله‌ای به صورت نیمه میبافم. 1 2 و 3. حالا 6 تا رو با هم یکی میکنم، یه دونه زنجیره میزنم، بعد دوباره 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. توی این فضای 3 زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم، بعد دوباره 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم و مثل همینجا این قسمت هم 6 تا پایه 3 مرحله به صورت نیمه میبافیم و با هم یکی میکنیم. دیگه همین تکرار میشه تا پایان رج. خب ببینید الان من این رج رو تا آخر که بافتم قشنگ این طرح من به وجود اومده. به چه شکل شده؟ ما الان 1 2 3 4 تا رج رو بافتیم تا این گلبرگ کامل شده. حالا از اینجا به بعدش که دیگه فهمیدید چجوریه، تکرار این دو تا رج اول و رج دوم، دوباره رج اول رج دوم، این رج 1 و 2 رو اینقدر تکرار میکنین تا قد کلاهتون به دست بیاد و بعدش دیگه پایه ها رو کم میکنیم و کلاه رو جمع میکنیم بالاش. الان من 4 ردیف که بافتم این گلبرگ به دست اومده، این قدم پهنای کلاه هم شده. 4 رج دیگه میبافم که یه دونه دیگه از این گلبرگ ها داشته باشم. با
از این گربرهای 4 برگ. بعدش دیگه کلاه جمع میکنه. شما دیگه بستگی به خودتون داره که چند رج ببافین نسبت به ضخامت نخ و قلابتون و قد کلاهتون. اگه میخواین کلاهتون به صورت آویزون و شیطونک باشه باید تعداد رج هاتون بیشتر باشه، قد کلاهتون بیشتر باشه. همین دیگه ببافید، منم میبافم، ادامه رو با هم دیگه جمع میکنیم بالای کلاه رو. خب ببینید الان من به اندازه‌ای که میخواستم قد کلاهم باشه این بافت رو ادامه دادم. ببینید که چه طرح زیبایی شده. حالا از اینجا به بعد میخوایم پایه ها رو کم کنیم و کلاه رو کم کم جمع کنیم و بالای سر کلاه رو ببندیم. خب حالا میخوایم کلاهمون رو جمع کنیم. دقت کنید که آخرین رجی که من بافتم این رجه که ما توی این تک زنجیره رج قبل این وسط 3 تا پایه 3 مرحله‌ای، 3 تا زنجیره 3 تا پایه 3 مرحله‌ای بافته بودیم. حالا اینجا توی اولین پایه کوتاه رج بس میزنم، وصل میشم به رج بعدی. حالا چون میخوام بافت از اینجا شروع کنم طبق رج قبل، من بس میزنم تا برسم به فضای 3 زنجیره‌ای. خب حالا اینجا شروع رج من یه دونه زنجیره میزنم، توی این فضای 3 زنجیره‌ای یه دونه پایه کوتاه میبافم. مثل همین این رج دوممون میخوایم ببافیم، فقط میخوایم پایه ها رو کم کنیم. اینجا ما 5 تا زنجیره میزدیم، اینجا 2 تا زنجیره میزنیم. حالا روی این پایه 3 مرحله‌ای یه پایه 3 مرحله‌ای به صورت نیمه میبافیم، یعنی این 2 تا مرحله اولش رو میبافیم، مرحله آخرش رو روی قلاب نگه میداریم. به همین ترتیب روی همه این پایه ها میبافیم و به هم وصلشون میکنیم. روی دومی هم یه پایه 3 مرحله نیمه، روی سومی هم یه پایه 3 مرحله نیمه. پایه سوبل هم بهشون میگن، به پایه 3 مرحله‌ای پایه سوبل هم میگن. خب به این شکل حالا همه رو با هم یکی میکنیم. بعد یه دونه زنجیره میزنیم. حالا ما اینجا 5 تا زنجیره میزنیم ولی اینجا 2 تا زنجیره میزنیم، 1 2. دوباره میایم توی این فضای 3 زنجیره یه پایه کوتاه، 1 2 2 تا زنجیره و مثل همینجا اینا رو با هم میبافیم دیگه، تکرار تا پایان رج. خب من رج رو تا آخر که بافتم، اینجا 2 تا زنجیره آخر رو که زدم میام توی اولین پایه کوتاه رج بس بزنم. حالا برای بافت رج بعدی شروع رج یه دونه زنجیره میزنم، روی همین پایه کوتاه یه پایه کوتاه میبافم، توی این فضای 2 زنجیره یه پایه کوتاه میبافم، توی این فضای تک زنجیره که اینجا بعد از اینکه این 6 تا رو با هم یکی کردیم یه دونه زنجیره میبافم، یه دونه پایه کوتاه میبافم، توی فضای 2 زنجیره یه دونه پایه کوتاه. به همین ترتیب روی پایه کوتاه یه دونه پایه کوتاه، توی فضای 2 زنجیره یه دونه پایه کوتاه، توی این فضای تک زنجیره یه دونه پایه کوتاه، دوباره توی این فضای 2 زنجیره یه دونه پایه کوتاه. به همین ترتیب تکرار میکنیم دور تا دور کلاه تا آخر رج پایه کوتاه میبافیم. ببینید به این ترتیب. خب من تا آخر پایه کوتاه بافتم. حالا اینجا توی اولین پایه کوتاه رج بس میزنم، یه دونه زنجیره میزنم. بافت از همینجا میخوام شروع کنم. همه پایه ها رو میخوام پشت سر هم کاهش بدم. حلقه جلویی هر پایه رو میگیرم و کاهش میدم. 2 تا پایه رو با هم یکی میکنم به این ترتیب. حلقه جلویی 2 تا پایه رو با هم میگیریم به این شکل و پایه کوتاه میبافیم. به همین ترتیب تا پایان رج همه پایه ها رو کاهش میدیم. خب این رج من تمام کردم. توی
اولین پایه کوتاه رج بست میزنم و توی این رج هم که رج آخره مثل رج قبلی ما به ترتیب همه پایه ها رو کاهش میدیم. پشت سر هم دو تا پایه ها رو با هم یکی میکنیم. به این شکل. خب ببینید این رج رو هم تمام کردم. بالای کلاه اینقدر باز میمونه. میام توی اولین پایه کوتاه رج بست میزنم. این نخو یکم بلند قیچی میکنم برای بستن بالای کوتاه. از توی این درش میارم. حالا این نخو سوزن میکنم. بعد با سوزن از داخل همه پایه ها نخ رو رد میکنم و میکشمش تا جمع بشه. رسیدم به نقطه شروعی که داشتم نخ و سوزن رو رد میکردم. حالا این نخ محکم میکشم. ببینید کامل این حفره بسته میشه. سوزن از این وسط میبرم پشت کار و اینجا هم چند تا گره میزنم تا محکم بشه و باز نشه. اضافه نخش رو هم قیچی میکنیم. ببینید که به چه صورت شد. اینم از پایان کار. ببینید که چقدر قشنگ و زیبا شده. برای تزیین بالاش هم میتونید از پومپوم آماده استفاده کنید یا خودتون پومپوم درست کنید و با همین نخ یا این رنگ دیگه بذارید بالای کلاه. که آموزش پومپوم با دستگاه هم قبلا بهتون آموزش دادم. ویدیوشو همینجا میذارم که برید ببینید. امیدوارم که این آموزش هم دوست داشته باشید. ببافید و لذتشو ببرید. موفق باشید. خدا نگهدار.